وقت پدرم دانه زردالو شکستند، انگشت اشارت به ته سنگ بخستند. از سنگینی سنگ ولی شکوه نکردند. گفتند چه کسانی که از این جبر نرستند. روز پدرم ریشه خوشراک شناندند، در پیش دری خانه من تاک شناندند. گفتند که بگو تازه جوان خانه خدا را، دانی که چرا بر سر این خاک شناندند. وقت پدرم خانه نو ساخته بودند، یک جای نماز بهر خود انداخته بودند. گفتند که سر قصر کسی رفت به افلاک، آنها چی به خود برده بودند؟ باخته بودند. روز پدرم خوشه گندم سره کردند، یک خرمن زیبای پر از منظره کردند. گفتند که یک دانه گندم چی بود که از باغ بهشت اهل بشر یک بره کردند. روز پدرم از کسلی دل گله کردند. روز پدرم از کسلی دل گله کردند، از سردی و از سختی منزل گله کردند. از دوری من شکوه نکردند ولیکن از آب و هوای و گیاه و گل گله کردند. روز پدرم وقتی نمدریزی چی گفتند؟ آهسته بگفتند، حق و همسایه شنفتند. گفتند که از این پشم و از این شال و بریشم ریختند نمد و راحت آرام نخفتند. روز پدرم در لب آن بام چی گفتند؟ دادم سؤال و ولی لام نگفتند. اندیشه نمودم که سؤالم چی بلا بود. اندیشه نمودم که سؤالم چی بلا بود. جان پدر اندیشه تو خام نگفتند. روز پدرم بید و سفیدار شناندند. روز پدرم بید و سفیدار شناندند، در باغ سری دشتی امان خار شناندند. گفتند که در این کار یکی حکمت خوب است، چون خار بروی و سرخار شناندند. روز پدرم نسک و زغیر کاشته بودند، یک خوسه در آن مزرعه افراشته بودند. گفتند که همین خوسه ما مثل چلیپاست. گفتند که همین خوسه ما مثل چلیپاست، مانند صلیبی که عیسی داشته بودند. روز پدرم سله خود را یله کردند، آهسته کشادند، عجب حوصله کردند. گفتند که در این سله بسی کله فرو رفت، یک چوبک مسواک برویش خله کردند.